سلام، امروز میخوایم با هم دراگون فریم رو یاد بگیریم. روی برنامه وقتی دبل کلیک کنیم، این پنجره برای ما باز میشه. این قسمت ریسنت پروژه هاییه که قبلا کار کردیم و میتونیم روی هر کدومشون کلیک کنیم و بازشون کنیم. این قسمت پروژه جدید برای ما باز میکنه و این قسمت هم که زده اوپن، اگر پروژه هایی که قبلا کار کردیم توی اینجا نیستن میتونیم از طریق اوپن و جاش رو بدونیم این رو بزنیم و پروژه رو باز کنیم. پریفرنسز هم یه سری تنظیمات پیشفرض توی دراگون فریم که حالا توی خود برنامه هم هستش، دوباره اونجا هم میتونید ببینیدش. اینجا یه هاتکی داره که کلیدهای میانبر رو به ما نشون میده و ما میتونیم اینجا ببینیم که هر کدوم از کلیدها چی هستن و میتونیم حتی خودمون عوضشون کنیم. مثلا مارک اینو اینجا اگر آیه و میتونیم حالا به سلیقه خودمون یه چیز دیگه بذاریم و یا اگر مثلا یه چیز دیگه گذاشتیم و خواستیم عوضش کنیم و پشیمون شدیم، میایم تو این قسمت دوباره ریستور رو میزنیم، ریستور دیفالت، برمیگرده به همون تنظیمات اولیش. خب ما میریم یه پروژه جدید باز میکنیم به اسم تست و مثلا 15 فریم باز میکنیم. این هم مثلا حالا اسم سکانس و تیکه که خودش دیفالت میذاره، ما دست نمیزنیم، میذاریم همون باشه، میتونید هم تغییرش بدید. اوکی رو میزنیم و به همون میگه که کجا میخوای ذخیرش کنیم. حالا مثلا من توی دسکتاپ یه فولدر تست دارم که توی همونجا ذخیرش میکنم. این رو هم بدونید که دراگون فریم یه برنامه‌ایه که خودش دیفالت سیو میکنه، یعنی لازم نیست شما کنترل اس رو بزنید تا عکساتون رو ذخیره کنه. حتی اگر برقاتون بره یا کامپیوترتون یهو خاموش بشه، تمام عکسای شما ذخیره اون تو میمونه. خب میایم این قسمت نوار ابزار بالا رو، اون چیزهایی رو که لازمه رو بهتون میگم. توی قسمت فایل مثل همون گزینه هایی که اول بهتون گفتم که حالا نیوتک، نیوسین، اوپن سین و اینا، همون پروژه جدید باز کردن، پروژه های قبلی رو باز کردن و اینجور چیزها رو داره. و حالا توی ایمپورت هم ما میتونیم حالا ایکس شیت اگر داریم ایمپورت کنیم یا ایمیج سکونس که حالا اینا رو باز جلوتر بهتون میگم. اکسپورت مووی وقتیه که حالا ما انیمیتمون رو انجام دادیم، میخوایم ازش خروجی مووی بگیریم که البته خروجیش اونقدر کیفیت خوبی نداره، ولی واسه این خوبه که اگر حالا ما چه میدونم بلاک و ریهرس و اینا رو زدیم، میخوایم انیمیت اصلی رو بزنیم، میخوایم یه مووی ازش خروجی بگیریم که اینجا داشته باشیمش، میتونیم مووی خروجی بگیریم. روش که کلیک کنیم این پنجره برامون باز میشه و حالا به ما میگه که حالا ما الان فعلا یه x1 داریم اینجا، حالا x1 رو میخوای، x2 رو میخوای، چند فریم میخوای خروجی بگیری، آیا میخوای آدیو هم شاملش باشه یا نه. و اینجا توی فریم رنج میگه همه فریم ها رو میخوای خروجی بگیری یا نه، مثلا از فریم 10 تا 50 رو میخوای خروجی بگیری. توی قسمت ترانسفورمیشن هم سایز کادرمونه که حالا میتونه بدون ماسک باشه، میتونه 16:9 4:3، بستگی داره که شما کادرتون رو چند در چند بستید و حالا اینجا میتونید تعیینش کنید یا عوضش کنید. و حالا این قسمت هم MP4 رو میتونید فرمتش و اینا رو عوض کنید که بهتر رو حالا همون MP4 بمونه و اکسپورت رو که بزنید بهتون میگه که کجا میخواید ذخیره کنید، حالا جاش رو مشخص میکنید و اکسپورت مووی میگیرید. تو قسمت بعدی که حالا ایمیج سکونسه و حالا این بیشتر به درد ما میخوره چون میخوایم عکسای با کیفیت بالا داشته باشیم، حالا این گزینه ها رو که باز بهتر دست نزنیم. این اکسپوژر هم اگر تعداد ایکسای بیشتری داشته باشیم، تعداد ایکسای بیشتری اینجا میاد و به ما میگه که میخوای کدوما رو خروجی بگیری، که ما میتونیم حالا تیک بزنیم یا تیکش رو برداریم. دوباره اینجا هم همینه، همه فریم ها رو میخوای خروجی بگیری یا نه یه تعداد فریم خاص. حالا اینجا مشخص میکنیم. ترانسفورمیشن هم مثل همون قبلی که سایز کادرمونه که اگه 16:9 4:3، یه سری چیزاشو بهتر دست نزنید. و حالا این قسمت فرمت هم میتونید فرمت عکسمون رو تعیین کنیم، حالا چه فرمتی میخوای که اون بهتره حالا JPEG باشه. و این قسمت هم توی دیجیت این که زده 3، مثلا اگر شما 999 تا عکس گرفتید بهتره همون 3 بمونه، ولی عکستون دیگه اگر میشه بالای 1000 تا میتونید دیجیتتون رو بکنید 4 تا. خب این بابت اونه. و یه قسمتی هم داره به اسم ست که وقتی روش میزنید بهتون میگه که کجا میخواید سیوش کنید،
که جاشو مشخص میکنید، میتونید فولدر باز کنید، اسم فولدر جدید بزنید و سلکت فولدر بزنید و اوکی کنید و در آخر هم اکسپورت رو میزنید. دوباره این قسمت پریفرنسز اینجا همون قسمتیه که اول وقتی دراگون رو باز کردیم اومد که این هاتکی و اینا همونجا هستن. بقیه چیزاش یه سری چیزاییه که دیفالت دراگون هست، باید مثلا برید بخونید، اگر چیزش لازم دارید میتونید تغییر بدید، وگرنه بهتره که تغییر ندید، بذارید همین دیفالتش بمونه. خب توی قسمت ادیت هم که اگر ما حالا یه عکسی چیزی داشته باشیم اینا میان که حالا همون آندو کنترل زد رو میبینید خودتون اینجا خودش نوشته یه سری کلیدای شورت کاتش رو. حالا کات و کپی و اگه بخواید چیزی رو کات کنید، کپی کنید، پیست کنید، هم از طریق این گزینه ها میتونید انجام بدید، هم شورت کیشو نوشته روی کیبورد میتونید اینا رو انجام بدید که حالا پیست اینسرت و اینا رو هم باز بهتون میگم توی خود این نوار تایملاین هم میشه انجامش داد. توی قسمت ویو این سایزی که میبینید این سایز ما رو میتونه اینجا تغییر بده، مثلا ما 50 ببینیم، بزرگتر ببینیم یا نه فیت ببینیم، که این رو همین این پایین هم ما میتونیم تغییرش بدیم توسط این گزینه. میبینید گزینه بعدی توی ویو اورینتیشنه که اجازه بدید من یه چیزی این جلو بذارم که خب توی قسمت اورینتیشن ما یه گزینه میرور داریم که وقتی اینو بزنیم جابجا میکنه، دقیقاً میرورش میکنه تصویر ما رو که ما میتونیم میرور ببینیم. میتونیم اینو برداریم، میتونیم روتیتش کنیم که سر و ته میکنه. این مال موقعی خوبه که شما تاپ تیبل دارید میگیرید، دوربینتون از اون سمت داره نشون میده و شما نمیتونید پشت دوربین بشینید، این روتیت رو میزنید که شما تصویر رو راحت تر ببینید و راحت بتونید انیمیت کنید. یه گزینه دیگه داره که خیلی کاربردیه، پورتریته، که تصویر رو اینجوری مثل ریل یا مثل استوری اینستاگرام میکنه که اگر بخواید ریل بگیرید میتونید اینجوری کنید، این قطع رو داشته باشید که براتون راحت باشه. که البته این دوتا گزینه هایی که اینجا هست، میرور و روتیت، این پایین هم هست، میبینید میرور و روتیت، که البته باز جای دیگه هم هست، بازم بهتون نشون میدم. و میریم توی قسمت سین، توی جنرال دوباره میبینید اینجا فریم ریت رو ما باز میتونیم تغییر بدیم. اگر دوست داریم فریم ریتمون رو تغییر بدیم میتونیم تغییرش بدیم، که البته این باز اینجا هم هست. اینجا رو میبینید دوباره اینجا ما میتونیم فریم ریت رو تغییر بدیم و حتی فریم ریتی که خودمون میخوایم رو بذاریم. چند فریم بر ثانیه میخوای بذاریم اوکیش کنیم. خب حالا دوباره میریم تو قسمت جنرال و معمولا دیفالت دراگون فریم 48 فریم عکسه که ما وقتی میایم انتهای تایملاین میبینیم که بیشتر از 48 به ما نشون نمیده. پس ما میایم تو این قسمت سکانس جنرال و این 48 رو مثلا میکنیم 500 که ما مثلا شاید بخوایم 500 فریم عکس بگیریم. خب وقتی اوکیش میکنیم دیگه اینجا میره تا 500 فریم. اگر اینجا ببینید این میبینید تعداد فریم ها رو به ما نشون میده، میاد 500 فریم. این نواری هم که میبینید اینجا من میتونم اینو کوچیک بزرگ کنم و این تایملاین من رو کوچیک و بزرگ میکنه. خب میریم ادامه این قسمت برای ایکس شیته که اگر میخواید ایکس شیت ایمپورت کنید این تو، مثلا اندازش رو تعیین میکنید، حالا A4 US letter یا هر چیز دیگه ای. توی قسمت ویدیو هم اگر یه وقت دوربینتون وصل نشده به دراگون فریم میتونید توی این قسمت ویدیو بیاید توی سورس این قسمت رو بزنید و مثلا دوربینتون رو انتخاب کنید و مثلا اوکیش کنید که دوربین شما رو پیدا کنه. یا میتونید بیاید توی قسمت کپچر سورس
اینجا دوربین رو پیدا کنید و تیک بزنید. توی قسمت اکسپوژر هم گزینه‌های مثلا x1 x2 اینا رو نشون میده که ما میتونیم اینجا اد اکسپوژر بزنیم، یعنی x2 اضافه میکنه به ما که حالا اگر این دکمه اتوش روشن باشه به محض اینکه عکس اول رو بگیرید عکس دوم گرفته میشه که باید اینجا مثلا 2 ثانیه دیلی انتخاب کنید بعد اوکیش کنید. اگر این انتخاب نکنید 2 تا عکس پشت سر هم گرفته میشه و حالا اگر شما بخواید حالا پشت صحنه بگیرید با این فرصتی ندارید برای پشت صحنه. اگر همین دکمه اتوش رو بردارید که میبینید این خاموش میشه و خودتون دستی باید عکس بگیرید. این بستگی به انتخاب شما داره که برای چی میخواید x2 تعریف کنید، به چه کارتون میاد. خب حالا مثلا نگاه کنید، من الان x2 رو میذارم 1 ثانیه. خب اوکی میکنم، عکس اول رو اینتر میزنم، عکس دوم خودش گرفته میشه و عکس اول رو که میگیرم این پنجره برای من باز میشه و به من میگه که این چیزیه که تو توی ویوت میبینی و این چیزیه که در نهایت میبینی، این های رزولوشن فوتوته. من میگم اوکی، داره این اطلاعات رو به من میده. خب میریم دوباره توی این قسمت ادامه. این توی قسمت کانکشن هم ما اگر موشن کنترل داریم یا نوری داریم که دیمر داره و میتونه وصل بشه به کامپیوتر، میتونیم اینجا پیداشون کنیم و وصلشون کنیم به دراگون فریممون. خب این از این قسمته که حالا وصل کردن این توی این قسمت هم هست، اونجا هم باز بیشتر توضیح میدم بهتون. یه قسمت کپچر هم که حالا توضیح داده اگر 10 تا فریم میخواید پشت سر هم عکس بگیرید کنترل 0 رو میزنید، اگر میخواید تایم لپس بگیرید و یا مثلا اگر میخواید مووی رکوردینگ کنید توی دوربینتون این گزینه رو میزنید، این پنجره باز میشه، میتونید انتخاب کنید توی کامپیوتر، یعنی هم توی کامپیوتر سیو بشه هم توی دوربینتون یا نه فقط توی دوربینتون و مثلا رکورد رو میزنید و توی دوربین شروع میکنه رکورد کردن. توی قسمت پلی بک که میرید اینجا فریم بر ثانیه رو بهتون نشون میده که اگر بخواید دوباره میتونید عوضش کنید، 10 فریم 15 فریم هرچی، که اینجا هم دوباره هستش، اینجا هم باز میتونید عوضش کنید و یه سری گزینه‌های دیگه هستش که همون شورت کی‌ها هستن که این پایین قرار دارن که هم از اینجا ما میتونیم تیکشون رو بزنیم هم از اینجا میتونیم فعالشون کنیم. ویندوز هم همین پنجره هایی هستن که اینجا هستن، ما میتونیم دونه دونه از اینجا هم انتخابشون کنیم، مثلا سینماتوگرافی یا بریم توی DMX اینجور چیزا. من این قسمت انیمیشن رو میذارم قسمت بعدی توضیح میدم. فعلا میریم توی قسمت سینماتوگرافی و برای فوکوس کردن تصویر این گزینه‌ای که اینجا هست یه به علاوه است و یه دایره وسطشه، وقتی این رو بزنیم یه مستطیل اینجا ایجاد میشه که ما میتونیم با این گزینه دست و روی موس کلیک کنیم و یعنی موس رو نگه داریم و هر جا دلمون میخواد این رو بذاریم و وقتی روش دبل کلیک بکنیم اینو برای ما واضح میاره جلو و از طریق این فلش هایی که این پایین قرار دارن میتونیم فوکوسش کنیم و من اینجا دونه دونه پیش میرم که فوکوس کنم. میبینید کم کم داره واضح میشه. خب بعد اینکه واضح شد دوباره دبل کلیک میکنم، میتونم اینو بردارم و توی این قسمت من میتونم تست شات بزنم. خب از تست شاتم بخوام بیام بیرون 3 رو میزنم که به هم نشون میده. توی قسمت سینماتوگرافی این بالا این مشخصات عکس منه که حالا توضیح داده مقدار هر رنگش چقدره و اینجور چیزا. ما حالا میایم توی این قسمت کامرا ستینگ که تنظیمات دوربینمونه. خب اینطور که میبینید من این نوار بالا که شاتره به چپ و راست که بچرخونم
این میزان نور کم و زیاد میشه. سرعت شاتر باز زمانی ورود نور به دوربین رو مشخص میکنه. بین صدم ثانیه تا چند دقیقه است. یعنی هم اینایی که میبینید اینا صدم ثانیه است تا میرسه به 1. میشه 1 ثانیه، 2 ثانیه، 4 ثانیه و میبینید این تصویر من دوربین من مثلا تا 30 ثانیه داره و این میزان نوردهی رو میبره بالا. یعنی من اگر شات بزنم میزان نور زیادی وارد تصویر من میکنه و این به درد وقتی میخوره که من میخوام نور رو انیمیت کنم و مثلا میذارم روی 8 ثانیه که حالا یه نوری دستمه و همه نورا خاموشه، یه نور کوچیکی دست منه و من میخوام اون نور رو انیمیت کنم. شاتر رو مثلا میذارم روی 8 ثانیه. یعنی چی 8 ثانیه؟ یعنی 8 ثانیه شاتر من بازه و این نور رو انیمیت میکنه و اون کشیدگی رو نشون میده. و حالا من اینو میارم میذارم روی 15 صدم ثانیه. این پایینی که افه میبینید من اینو تغییر بدم، این اینجا این تغییر میکنه که نوشته اف دیافراگم منه. دیافراگم مقدار نور ورودی به دوربین رو مشخص میکنه. مثل یه سوراخی میمونه که بازتر یا بسته تر میشه. خب هرچی بازتر باشه نور بیشتری به سطح سنسور میرسه و هرچی بسته تر باشه نور کمتری. که این دیافراگم رابطه مستقیمی با عمق میدان من داره. هرچی عدد اف من کمتر باشه عمق میدانم کمتره. این یعنی چی؟ یعنی مثلا من اگر این رو بذارم روی 5 و 6 این تصویری که اینجا دارم، مثلا این کاراکتری که اینجا دارم فقط واضح نشون داده میشه. هر چیزی اون پشت باشه فلوه و این یعنی عمق میدان کمتر. یعنی تمام تمرکز روی کاراکتر منه. خب ولی من اگر این عدد رو بیشتر کنم، حالا باز باید با این تنظیمش کنم که مقدار نورم اوکی بشه. هرچی مثلا این عدد رو بیشتر کنم وضوح تصویر در انتها یعنی عمق میدان من بیشتر میشه. یعنی من اطراف رو هم بیشتر و واضح‌تر میبینم، اون دورها رو بیشتر میبینم. بستگی داره که شما نیازتون چیه. بسته به نیازتون این تنظیمات رو بهتر انجام بدید و بسته به نوری که دارید. یه سری ها میگن خب اینا رو ما چند بذاریم بهتره. این واقعا بستگی به فضای شما، میزان نور شما، اینکه شما میخواید چه چیزی رو منتقل کنید خیلی بسته به اینجور چیزها داره. مثلا شما اگر میخواید نور رو انیمیت کنید مسلمه که باید سرعت شاترتون چند ثانیه باشه تا نور رو بتونید انیمیت کنید. ولی خب اگر قراره مثلا یه انیمیت معمولی داشته باشید مسلما سرعت شاتر باید کمتر باشه. حالا در مورد اینها باز من یه ویدیو میسازم و بیشتر توضیح میدم. قسمت پایینم ایزوه. همینطور که میبینید من وقتی این نوار رو میچرخونم ایزو من تغییر میکنه که حالا اگر 100 بذارم نور کمتری داره. ایزو هم میزان نوردهیه که خب بسته به دوربین‌های مختلف این ایزو هم عددش میتونه فرق کنه و مثلا من دیگه 50 ندارم، من از 100 دارم ایزو رو. ایزو مقدار حساسیت سنسور رو تعیین میکنه و با گرین توی تصویر رابطه مستقیم داره. ایزو هرچی پایین تر باشه گرین ما کمتره. البته این باز بستگی به دوربینتون هم داره. یه سری دوربین‌ها هستن که حتی اگر 800 ایزو هم بذارن باز تصویرشون گرین نداره. من معمولا خودم روی 200 میذارم. خب میایم این گزینه‌های پایین پیکچر استایل داره که تصویر رو اگر دقت کنید من اینا رو که تغییر میدم رنگ و نور تصویرم تغییر میکنه. مثلا یه جا آبیش بیشتر میشه، یه جا آبیش کمتر میشه، نچراله، چه میدونم از اینجور چیزاست، مونوکرومه اگر میخواید سیاه و سفید بگیرید. این بستگی داره که شما تصویرتون رو میخواید چطور بگیرید و بر اساس اون اینو انتخاب کنید. ایمیج کوالیتی هم این حجم عکسی رو که
میخواید در آخر داشته باشید، اینجا میتونید مشخص کنید که حالا هم اگر میخواید را داشته باشید میتونید هم را بزنید هم لارج فاین جی پیگ بزنید، یا میتونید فقط را بزنید. همین لارج فاین جی پیگ زدم و همین تنظیمات دیفالت خودشه که حالا من دست نزدم. توی قسمت وایت بالانس دوباره اینجا هم میتونید اینو تغییر بدید. اگر من اتو بذارم باز میبینید رنگ و نور عوض میشه. شید بذارم، هر کدوم رو که بذارم میبینید رنگ و نور تغییر میکنه و این باز بستگی به نور محیط شما داره. اون نورهایی که شما دارید بستگی داره که چطوری هستن و وایت بالانس رو بر اساس اونها میتونید تغییر بدید. گزینه‌های بعدیش هم بهتره دست نزنید، بذارید دیفالتش بمونه. من اینجا دوباره x1 x2 رو دارم که توسط این دایره‌ای که این وسطش هست من حالا میتونم مثلا x2 رو خاموش کنم x2 نگیره، یا میتونم دوباره یه x جدید تعریف کنم و روی این دبل کلیک که بکنم همین پنجره سکانس ستینگ باز میشه که همین اینجا دوباره میتونم دیلیش رو براش تعریف کنم و اینجا حالا رنگ ویدیو رو میتونم عوض کنم. این رنگی که اینجاست منظورم ها، نه اینکه حالا رنگ ویدیو، رنگی که اینجاست رو میتونم عوض کنم و این رو حالا میتونم دیلیت کنم. این قسمت آدیو رو هم میذارم تو قسمت بعدی میگم. میرسیم به این قسمت که برای موشن کنترله که شما اگر موشن کنترل داشته باشید توی این قسمت میتونید موشن کنترلتون رو به دراگون وصل کنید و همینجا میبینید نوشته use the scene. روی این که بزنم دوباره همون گزینه سکانس ستینگ هم باز میشه که همین دیوایس هم رو باید اینجا تعریف کنم. توی همین این قسمت من باید وصلش کنم، حالا کانکتش کنم. حالا ما اینجا نداریم که بخوایم کانکتش کنیم. و بعد از اینکه کانکتش کنید اینجا میتونید اد اکسیس بزنید که این چیه؟ این تعریف میکنید براش که مثلا از فریم چند تا چند شروع کنه به حرکت که حالا روش آزمون خطا کنید ببینید چی به چیه. ولی حالا اینجا هم شما میتونید کلید بزنید. این دکمه رو میبینید، این کلید میزنه براتون. مثلا من از فریم 1 میخوام موشن کنترلم شروع به حرکت کنه تا مثلا فریم 30. دوباره اینجا یه کلید میزنم. میبینید یه خط قرمز این پایین ایجاد شده که بازو داره و من میتونم اینو بگیرم و این انتهاش ایزی نیز اوت بدم توسط این و اینم اینجا داره این کلیده رو که حالا میتونم هر شکلی که میخوام اینو بهش ایزی نیز اوت بدم. روی این گزینه وقتی کلیک کنید حالا اد اکسیس و حالا اکسپورت ایمپورت و میتونید حتی یه آرکی که دارید اینجا ایمپورت کنید که حالا میتونید حرکتتون رو پاک کنید و از اینجور چیزا. خب اگر موشن کنترل داشته باشید و حالا همه این تنظیمات رو انجام بدید و حالا تست حرکت و اینا رو بزنید، این گزینه‌ای که این بالا می‌بینید شما وقتی بخواید با موشن کنترل کار کنید و می‌خواید موشن کنترلتون حرکت کنه و عکس‌ها رو بگیره، این گزینه باید روشن باشه. اگر خاموش باشه موشن کنترلتون کار نمی‌کنه و اون عکس‌ها رو نمیگیره. خب حالا این قسمت موشن کنترل از اینجا هم روشن میشه. قسمت بعدی مربوط به نوره که یه سری نورها هستن بلوتوث دارن، به وسیله ها وصل میشن، حتی به گوشی وصل میشن که حالا شدت نورشون رو میتونید با گوشی یا کامپیوتر یا همین اینجا تغییر بدید که شدت نور رو میتونید تغییر بدید، حتی رنگ نور رو میتونید تغییر بدید و اینجا میتونید تعریف کنید که نورتون انیمیت بشه، نوری که دیمر داره و به کامپیوتر میتونه وصل بشه. من برای اینکه بخوام نورم رو انیمیت کنم روی این گزینه میزنم. خب بعد از اینکه من اینو زدم باید بیام اینجا یه روی این گزینه کلیک کنم، یه اد پروگرام بزنم. خب که من بتونم این کلید رو حرکت بدم. اینجا وقتی حرکتش بدم این 0، مثلا میخوام فریم 10 این نورش 100. خب و اینجا هم دوباره ببینید یه
نواری داره که من میتونم ایزینیز اوت بهش بدم با توسط این. وقتی من اینجا نورم رو تعریف کردم و براش کلید زدم، باید توسط این دکمه و روشن بودن این، اون وقت نورم شروع میکنه به انیمیت شدن و حالا باید البته تعریف هم شده باشه، اینجا نورم رو پیدا کرده باشه و بعد انیمیتش کنه. این گزینه آخرم که این نواریه که ما برای انیمیشن میبینیم، میتونه خاموش باشه یا میتونه هر جایی که من هستم میتونم اینو روشن کنم، اینو داشته باشم. خب تا اینجا فعلا ما پیش رفتیم. این قسمت انیمیشن رو و حالا بقیه رو توی قسمت بعد میگیم که خیلی طولانی نشه. فعلا خدافظ تا قسمت بعدی.